چرا دولت‌ها در افغانستان یکی یکی سقوط می‌کنند؟ چون مشکل فقط دولت نیست، ساختار است. افغانستان هیچ وقت یک توافق ملی واقعی نداشته. هر گروه که آمده یا با زور حکومت کرده یا با حمایت بیرونی. مردم یا کنار زده شدند یا خاموش. وقتی دولت فقط نماینده یک قوم یا یک گروه باشه، بقیه همراه نمیشن. اعتماد نمیسازن، دفاع نمیکنن، حتی گاهی علیهش میجنگن. از امان الله تا طالبان، هر سیستم وقتی به مردم نرسیده فروپاشیده. نه نهاد قوی، نه قانون پایدار، نه مشارکت واقعی. نتیجه هیچ دولتی ریشه نداره و چیزی که ریشه نداره با زور، سلطه و اربابی اداره شود با یک باد سقوط میکنه. حالا سوال این است: آیا در افغانستان یک دولت ملی واقعی شکل خواهد گرفت یا تاریخ تکرار می شود؟